بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ نورانی قاعدہ، تختی نمبر 5، سبق نمبر 11۔ تختی نمبر 5، تنوین۔ میم الف دو زبر من، میم دو زیر من، میم دو پیش من، من با الف دو زبر بن، با دو زیر بن، با دو پیش بن، بن واو الف دو زبر ون، واو دو زیر ون، واو دو پیش ون، ون فا الف دو زبر فن، فا دو زیر فن، فا دو پیش فن، فن سا الف دو زبر سن، سا دو زیر سن، سا دو پیش سن، سن زال دو زبر زن، زال دو زیر زن، زال دو پیش زن، زن زون ضا الف دو زبر زن، ضا دو زیر زن، ضا دو پیش زن، زن زا الف دو زبر زن، زا دو زیر زن، زا دو پیش زن، زن زون سین الف دو زبر سن، سین دو زیر سن، سین دو پیش سن، سن سون صاد الف دو زبر صن، صاد دو زیر سن، صاد دو پیش سن، صن سون تا دو زبر تن، تا دو زیر تن، تا دو پیش تن، تن دال دو زبر دن، دال دو زیر دن، دال دو پیش دن، دن دون